درود بر شما دوستان عزیز. من محمد لامعی هستم و با کتاب حال درمانی با دستهای شفابخش اثر باربارا آن برنر در خدمت شما هستم. امیدوارم این کتاب برای شما مفید باشه. تقدیم به همه کسانی که در راه سفر به خانه اند. به خاطر داشته باشید که مطالب کتاب حاضر مبتنی بر مدارک عینی و منعکس کننده تجربیات شخصی مؤلف می باشد و نباید آن را اثری مستقل در مبحث خوددرمانی تلقی نمود. چنانچه مایلید توصیه های کتاب را به کار گیرید، حتما با مشورت پزشک یا متخصص امور درمانی به این کار مبادرت ورزید. عشق، سیما و کالبد گیتی تار و پود عالم و عنصر اولیه سازنده ماست. عشق تجربه کامل و اتصال به الوهیت هستی است. همه رنج ها محصول توهمی به نام جدایی هستند. توهمی که مولد ترس و نفرت از خویشتن بوده، نهایتاً مسبب بیماری می گردد. شما ارباب زندگی خویش هستید. توانایی شما از آنچه میپندارید بسی فراتر است. معالجه بیماری‌های مرگ‌آفرین توسط خودتان بخشی از این توانایی هاست. تنها بیماری لاعلاج غفلت از خویش است. از سوی دیگر انسان به هیچ وجه موجودی میرا نیست، زیرا مرگ همانا معبری است به سوی سایر مراتب هستی. از شما می‌خواهم از قالب‌های محدود معمول خویش گامی فراتر برداشته خود را با نگاهی متفاوت نظاره کنید. از شما می‌خواهم روی لبه باریک زمان زندگی کنید و هر لحظه در حیاتی نوین متولد شوید و بالاخره از شما می‌خواهم نگذارید تجربه زیستن به واسطه ظواهر غبارآلود گردد. یادداشت مترجم: انسان از دیرباز بیماری را دشمن خود میپنداشته است و شاید بتوان ادعا کرد که دانش غلبه بر بیماری ها در زمره نخستین علایق بشر در کاوش های علمی او بوده است. تاریخ مکتوب درباره نخستین فرد یا گروهی که در امر مبارزه با بیماری ها پیش قدم شد نشانه های دقیقی به دست نمی دهد. اما آنچه مسلم است سررشته این دانش به گذشته های بسیار دور باز می گردد. در نگاه اول چنین به نظر می رسد که تلاش ها و کشفیات پزشکان و دانشمندان قرون پیشین در عصر حاضر به ثمر نشسته و به خصوص طی چند دهه اخیر نه درمان تمام بیماری های شناخته شده که روش تحلیل و بررسی علل بیماری در چارچوب علوم دقیق تجربی و آزمایشگاهی مورد شناسایی واقع شده است. با وجود این نکاتی ظریف و در عین حال بسیار مهم در امر شناسایی علل بیماری ها مورد غفلت واقع شده است. یکی از مهمترین مصداق‌های این غفلت به شناخت و تحلیل موجودیت حقیقی انسان و روند بروز اختلال در سلامتی او مربوط می شود. وجود حوزه انرژی یا حاله انسان همانند بسیاری از پدیده ها که در گذشته در زمره خرافات یا امور مربوط به ماوراءالطبیعه قلمداد میشد،
امروز به اثبات رسیده و حتی توسط ابزار نوین پزشکی و فراروانشناسی رویت گشته است. نویسنده کتاب حاضر با تکیه بر تجربیات شخصی خود و سایر دانشمندانی که در این حیطه فعالیت می کنند معتقد است که بروز علائم بیماری در جسم انسان نه آغاز بیماری که مرحله نهایی روند است که در سطوح برتر انرژی یا به قولی طبقات برتر هستی آغاز شده است. این روند معلول بروز نوعی عدم تعادل در دستگاه انرژی انسان و پیدایش ناهماهنگی در چرخه انرژی اوست. یکایک اجزای هستی در اقیانوسی بیکران از گونه انرژی جهان شمول حیات بخش غوطه‌ورند. این انرژی حیاتی با نفوذ و تجمع در قالب‌هایی از پیش طراحی شده موجودات و کالبدهای مختلف آنها را به وجود آورده به آنها حیات می‌بخشد. به یاد داشتن این نکته بسیار ضروری است که در اشاره به سطوح برتر انرژی مراد لایه‌های روانی فرد نیست، هرچند تعداد زیادی از لایه‌های شناسایی شده توسط نویسنده هنوز در مراتب مادی روانی قرار دارند. ریشه بیماری‌ها برخلاف تصور بسیاری نه در جسم و روان بلکه در اقالیم معنوی نهفته است. باید توجه داشت که اقالیم معنوی از حیث ارتعاشات عناصر سازنده آن بسیار فراتر از حوزه‌های روانی و به طبع آن محدوده فیزیکی و جسمی انسان هستند. به عبارت دیگر محرک اصلی تمام مشکلات جسمی و روانی من جمله بیماری‌ها را باید در کیفیت حیات معنوی فرد جستجو کرد. بدین ترتیب می توان با ایجاد تعادل مجدد در امر داد و ستد انرژی در چرخه دستگاه انرژی انسان عامل ناهماهنگی را از میان برد. این همان عملی است که شفاگر یا روح پزشک انجام می دهد. اما شفاگر حقیقی همان روح یا بارقه الهی است که در وجود انسان قرار داده شده است. به زبانی ساده تر، هنر شفاگری عبارت است از برانگیختن این بارقه الهی به گونه‌ای که خود وارد عمل شده روند شفادهی را از درون هدایت کند. باربارا برنر مؤلف این کتاب قویاً معتقد است که در صورت همکاری شفاگران و پزشکان میتوان علت نخستین تمام بیماری‌ها را از میان برداشت و این بدان معنی است که بیماری با صفت درمان ناپذیر یا حتی صعب العلاج وجود ندارد. آنچه که میبایست مورد عنایت قرار گیرد این است که بیماری در واقع دشمن بشر نیست، بلکه از دیدگاه یک شفاگر آموزگار اوست. بروز بیماری و پیگیری علت نخستین آن در دستگاه انرژی می تواند راهگشای رفع مشکلات شخصی و حصول رشد و شکوفایی معنوی و نزدیکتر شدن به هدف غایی خلقت واقع شود. به اعتقاد نویسنده این هدف بازگشت روح به سرمنزل الهی خویش است. پیشگفتار: عصر حاضر عصری نوین است و کتاب حاضر در تفسیر کلام شکسپیر که میگوید در فاصله میان زمین و آسمان ها ناشناخته هایی بسیاری برای انسان وجود دارد. کسانی را مورد خطاب قرار می دهد که ورای چارچوب طب سنتی و کلاسیک در جستجوی خودشناسی و شناخت پدیده‌های جسمی و عاطفی وجود خویش هستند.
در این کتاب هنر شفاگری از طریق روش‌های فیزیکی و متافیزیکی در نظر قرار گرفته. دیدگاه‌های نوینی برای درک مفاهیم تشخیص پسیکوسوماتی ارائه می‌گردد. این مفاهیم در ابتدا توسط افرادی چون ویلهلم رایش، والتر کنون، فرانس الکساندر، فلاندرز دانبر، بور، ونورسراپ و بسیاری از محققین دیگر در زمینه پسیکوسوماتی به ما معرفی شده‌اند. مفاهیم یاد شده با تعریف تجربیات درمانی و تاریخ تحقیقات علمی در زمینه حوزه انرژی یا حاله انسان ارتباط دارند و تغییرات حوزه انرژی در رابطه با عملکردهای شخصیتی انسان را تشریح می کنند. آخرین بخش کتاب به تشریح علل بیماری می پردازد. علل مذکور بر مبنای مفاهیم متافیزیکی که با اختلالات انرژی حاله ارتباط دارند به بحث گذاشته می شوند. در عین حال خواننده در این بخش با تعریفی از طبیعت، شفای معنوی و رابطه آن با شفاگر و بیمار آشنا خواهد شد. کتاب حاضر محصول تجربیات درونی نویسنده می باشد که با روش‌های علمی موجود در رشته‌های پزشکی و روانپزشکی تحصیل کرده است. ادغام دانش عینی و تجربیات درونی شیوهی منحصر به فرد را به وجود می آورد که می توان آن را گسترش آگاهی ورای محدودیت‌های دانش تجربی نام نهاد. این کتاب برای افرادی که در برابر چنین نظریه‌ای صف‌آرایی نمی‌کنند، حاوی مطالبی غنی جهت آموختن، تجربه اندوختن و آزمودن است. به آن دسته از افرادی که به نظریات درج شده در این کتاب اعتراض دارند توصیه می‌کنم پاسخ این پرسش را بیابند. آیا امکان ندارد که این بینش تازه که فراسوی منطق و آزموده‌های تجربی و علمی است حقیقتی را در خود نهفته داشته باشد؟ مطالعه این کتاب را به افرادی که به پدیده حیات در بعد فیزیکی و متافیزیکی علاقه‌مندند مؤکداً توصیه می‌کنم. این کتاب محصول سالها تلاش صادقانه نویسنده و تکامل شخصیتی و پرورش استعداد خدادادی شفاگری در اوست که خواننده با مطالعه آن به اقلیمی سحرآمیز و سرشار از اعجاز گام خواهد نهاد. خانم برنر به خاطر شهامت در ابراز تجربیات ذهنی و عینی خود به جهان باید مورد تقدیر قرار گیرد. دکتر جان پیراکس، مؤسسه انرژی درمانی کور، نیویورک. درباره نویسنده: باربارا برنر، شفاگر، روانپزشک و دانشمند معاصر، پس از طی کردن دوره کارشناسی ارشد در رشته فیزیک جوی از دانشگاه ویسکانسین در مقام محقق در سازمان ناسا و مرکز فضایی گودارد به فعالیت پرداخت. در طی 15 سال گذشته او به مطالعه و بررسی حوزه انرژی انسان و اجرای طرح‌های تحقیقاتی در دانشگاه درکست و مؤسسه عصر جدید مشغول بوده است. باربارا در زمینه انرژی درمانی در مؤسسه تن و روان، مجمع هولپرسن و مرکز انرژی درمانی کور در مؤسسه عصر جدید تعلیم دید. علاوه بر این، وی شیوه‌های درمانی به کار رفته در آمریکا و بومیان این سرزمین را مطالعه نمود. باربارا در حال حاضر
دست‌اندرکار آموزش رشته‌های مختلف و برپایی کارگاه‌های عملی در زمینه حوزه انرژی انسان، شفاگری و شیوه مجراگری است. او در بسیاری از نقاط ایالات متحده، کانادا، اروپا کارگاه‌های آموزشی دایر کرده است. مطب شخصی او در ایست همپتون نیویورک قرار دارد. وی عضو مجمع پسورک در نیویورک می باشد. بخش اول: زندگی در سیاره‌ای از جنس انرژی. من معتقدم که اعتقاد به مذهب عالمگیر می تواند نیرومندترین و شرافتمندانه ترین انگیزه تحقیقات علمی باشد. آلبرت اینشتین. فصل اول: تجربه شفابخشی. طی سالیانی که به شفاگری پرداختم، از امتیاز همکاری با افرادی دوست داشتنی برخوردار بودم. در اینجا مایلم نام چند تن از آنان را ذکر کرده ماجرایشان را نقل کنم. اینان کسانی هستند که لحظه های زندگی هر شفاگر را این چنین ثمربخش می کنند. روزی از روزهای ماه اکتبر سال 1984 نخستین بیمار من خانومی بود به نام جنی که در آن هنگام حدوداً 30 ساله بود. او معلمی سرزنده و بانشاط است. قدش حدود 1.68 متر و دارای چشمان درشت آبی و موی سیاه است. جنی نزد دوستان خود به بانوی ارغوانی شهرت دارد، زیرا عاشق این رنگ است و همیشه لباس ارغوانی به تن می کند. در ضمن او به طور نیمه وقت به کار گل فروشی مشغول است و برای عروسی ها و سایر مناسبت ها دسته گل های بسیار زیبایی درست می کند. در آن زمان از ازدواجش با مردی موفق که به کار تبلیغات اشتغال داشت چند سال می‌گذشت. چند ماه قبل از آن روز جنی سقط جنین کرده بود و به همین دلیل قادر نبود دوباره باردار شود. هنگامی که برای یافتن علت این ناتوانی به پزشک مراجعه کرد، خبر بدی را دریافت نمود. پزشک او پس از آزمایش‌های بسیار و مشاوره با چند پزشک دیگر به این نتیجه رسیده بود که رحم او هرچه زودتر باید مورد جراحی قرار گیرد. در محلی که قبلاً جفت قرار داشت، سلول‌های غیر طبیعی به وجود آمده بود. او وحشت زده و پریشان بود. جنی و همسرش تصمیم داشتند که وقتی از نظر مالی وضعیت مناسبی یافتند صاحب فرزند شوند، ولی اکنون به نظر می رسید در این مورد بختی وجود ندارد. در ماه آگوست همان سال وقتی جنی برای اولین بار به نزد من آمد، در مورد سابقه پزشکیش به هیچ وجه صحبتی نکرد. فقط گفت من به کمک شما نیازمندم. بگویید در بدن من چه می‌بینید؟ باید تصمیم مهمی اتخاذ کنم. در طول جلسه درمان حوزه انرژی یا حاله او را به دقت مورد بررسی قرار دادم. با بهره بردن از حس برتر خود که آن را HSP مینامم، در پایین و در سمت چپ رحم او تعدادی سلول‌های غیر عادی دیدم. در عین حال وضعیت اطراف محل سقط جنین را بررسی کردم. سلول‌های غیر عادی در محلی بودند که قبلاً جفت به آن چسبیده بود. همچنین کلماتی را شنیدم که وضع بیمار را توصیف و راه چاره را گوشزد می‌کرد. آنچه شنیدم این بود که جنی میبایست 1 ماه مرخصی گرفته به ساحل اقیانوس برود، ویتامین‌های به خصوصی را مصرف کند،
رژیم مخصوصی بگیرد و هر روز به مدیتیشن بپردازد و حداقل روزی 2 ساعت تنها باشد. آنگاه پس از طی 1 ماه دوره درمانی باید به پزشکان مراجعه کند و مجدداً مورد آزمایش قرار گیرد. به من گفته شد که درمان کامل شده و نیازی به مراجعه او به من نخواهد بود. در خلال شفادهی در مورد رفتارهای روانی او و اینکه چگونه این رفتارها قابلیت خود درمانی را از او سلب کردند اطلاعاتی دریافت کردم. او خود را به خاطر سقط جنین سرزنش می‌کرد. در نتیجه فشار عصبی بی‌دلیلی را بر خود روا می‌داشت و از به کار افتادن مکانیزم خوددرمانی در بدنش پس از سقط جنین جلوگیری می‌نمود. به من گفته شد و این بخش دشوار ماجراست که او حداقل به مدت 1 ماه نباید به پزشک دیگری مراجعه کند، زیرا تشخیص‌های مختلف و فشارهایی که از سوی پزشکان برای عمل رحم به او وارد می‌آید بر شدت فشارهای عصبی وی می‌افزود. او دلشکسته بود، زیرا با تمام وجود خواهان فرزند بود. وقتی مطب را ترک می‌کرد تا حدی آرام شده بود و می‌گفت در مورد هر آنچه که در جلسه درمان رخ داده بود فکر خواهد کرد. در ماه اکتبر وقتی که جنی بازگشت، اولین کار او در آغوش گرفتن من و خواندن شعر زیبایی در تشکر از من بود. نتایج آزمایش‌های پزشکیش طبیعی بودند. در طول ماه آگوست او از فرزندان دوستانش در فایرلند مراقبت کرده بود. رژیمش را حفظ کرده، ویتامین ها را مصرف نموده و مقدار قابل توجهی از اوقات خود را صرف خوددرمانی کرده بود. او تصمیم گرفته بود چند ماه دیگر صبر کرده آنگاه مجدداً باردار شود. 1 سال بعد شنیدم که جنی پسر سالمی به دنیا آورد. دومین بیمار من در آن روز ماه اکتبر هاوارد بود. او پدر مری بود که من چندی قبل او را معالجه کرده بودم. مری دچار عفونت درجه 3 مدخل رحم بود و طی 6 جلسه درمانی بهبود یافته بود. اکنون چند سال است که نتایج آزمایش‌های انجام شده در مورد او طبیعی هستند. مری که خود پرستار است، عهدهدار مدیریت یکی از مراکز تربیت پرستار می باشد که خود آن را تأسیس نموده و در آنجا پرستاران را با مهارت‌های نوین آموزش داده. آنان را به بیمارستان‌های مختلف فیلادلفیا گسیل می‌دارد. او به کار من علاقه‌مند شده. به طور مرتب بیمارانی را به من معرفی می‌کند. هاوارد چند ماه بود که نزد من می‌آمد. او قبلاً کارگر بود ولی اکنون بازنشسته شده است. وی فردی است دوست داشتنی و کار کردن با او بسیار مطلوب است. هنگامی که نخستین بار به نزد من آمد رنگ چهرهش کبود بود و مداوم از درد قلب رنج می برد و حتی برای رفتن از یک سوی اتاق به سوی دیگر خسته می شد. پس از اولین جلسه درمان رنگ چهرهش به سرخی گراییده بود و دردش از میان رفته بود. او پس از 2 ماه درمان هفتگی قادر بود برقصد. با همکاری من و مری با تلفیق درمان هاوارد با معالجه به وسیله داروهای گیاهی که نسخه آن را پزشکی متخصص در این زمینه تجویز می‌کرد، شریان‌های او از رسوبات پاک شد. در آن ایام من به تقویت و ایجاد توازن در حوزه انرژی او می‌پرداختم. پیشرفت او در بهبودی برای پزشکان و دوستانش امری بارز بود. یکی دیگر از بیمارانم در آن روز اد بود. او به خاطر درد مچ به نزد من آمد. مفصل‌های بازو و مچ دست او مدام ضعیف‌تر می‌شد.
او در عین حال هنگام آمیزش درد می‌کشید. مدت زیادی بود که در کمرش احساس ضعف می‌نمود و اکنون این ضعف چنان پیشروی کرده بود که حتی قادر به حمل چند بشقاب نبود. در اولین جلسه درمان در حاله او مشاهده کردم که استخوان دنبالچه او در انتهای ستون فقرات در سن 12 سالگی صدمه دیده است. یعنی زمانی که در رابطه با احساسات جنسی دوران بلوغ مشکلات فراوانی داشت. سانحه فوق این عواطف را تحلیل برده. در نتیجه حمل دشواری‌ها برای او آسان‌تر شد. دنبالچه او له شده به سمت چپ متمایل شده بود. در نتیجه قادر به حرکت در مسیر عادی و کمک به حرکت مایع نخاعی در مسیر طبیعی خود نبود. این امر موجب عدم تعادل و ناتوانی شدیدی در کل سیستم انرژی او گشته بود. قدم بعدی در سیر این روند انحطاطی ضعف قسمت پایین کمر او، سپس بخش میانی و نهایتاً قسمت فوقانی آن بود. هر بار که او از فقدان انرژی در بخشی از بدن خود احساس سستی و ضعف می‌کرد، قسمت دیگری از جسمش جهت جبران این ضعف تلاش می‌نمود. ابتدا کشیدگی مفرطی در مفاصل بازوانش به وجود آمد و در نهایت این مفاصل تسلیم شده ضعیف گشتند. تمام این روند ضعف و سستی سالها به طول انجامید. در طی چندین ماه من و اد در روند درمانی موفقیت آمیزی همکاری کردیم. در ابتدا روی جریان یافتن انرژی برای ترمیم لهیدگی دنبالیچه، قرار دادن آن در جای خود و تقویت و تعادل بخشیدن به انرژی در کل سیستم جسمی او کار کردیم. به تدریج تمام قوای او بازگشته بود. آن روز بعد از ظهر تنها نشانه باقی مانده از بیماری کمی ضعف در مچ چپ او بود. اما پیش از آن که من به آن بپردازم، مجددا تمام حوزه انرژی او را به حالت تعادل درآوردم و تقویت نمودم. سپس مدتی به طور اختصاصی به جریان انداختن انرژی در مچ او پرداختم. آخرین بیمار من در آن روز موریل، هنرمند و همسر جراحی مشهور بود. این سومین قرار ملاقات ما بود. 3 هفته قبل او با تیروئیدی بسیار بزرگ به مطب من آمده بود. در اولین ملاقات بار دیگر از حس برتر HSP استفاده کردم تا درباره وضعیت او اطلاعاتی کسب کنم. عامل رشد تیروئید سرطان نبود. معلوم شد که تورم غده در 2 جلسه شفا همراه با داروی پزشکان ناپدید می شود. بنابراین عمل جراحی ضرورتی نداشت. او می گفت که به پزشکان مراجعه کرده و آنان برای تحلیل تیروئید دارو تجویز کرده و معتقدند که در هر حال عمل جراحی ضروری است. به اعتقاد آنان حتی احتمال سرطان نیز وجود داشت. 1 هفته پس از دومین ملاقات ما روز جراحی بود. در مدتی که تا جراحی باقی مانده بود 2 جلسه دیگر نیز به شفای او پرداختم. در روز جراحی پزشکان از اینکه جراحی ضرورتی نداشت شگفت زده شدند. وی همان روز برای اطمینان از اینکه همه چیز مرتب است به من مراجعه کرد. هیچ مشکلی وجود نداشت. این وقایع که به معجزه بی‌شباهت نیستند چگونه رخ می‌دهند؟ من برای کمک به این افراد چه کاری انجام می‌دهم؟ روشی که من به کار می‌برم دست کشیدن، شفای ایمانی یا درمان معنوی نام دارد و به هیچ وجه روشی اسرارآمیز نیست، بلکه بسیار ساده است. اگرچه بسیاری از اوقات خیلی پیچیده به نظر می رسد. این روشی است که با ایجاد تعادل در حوزه انرژی که من آن را حوزه انرژی انسان می خوانم سر و کار دارد. حوزه‌ای که در
اطراف هر یک از ما وجود دارد. هر کسی صاحب حوزه انرژی یا حاله است که جسم او را احاطه کرده و در آن نفوذ می کند. این حوزه انرژی با سلامتی فرد رابطه تنگاتنگ دارد. تشخیص به واسطه حس برتر روشی برای درک چیزهایی برتر از محدوده حواس انسانی است. به واسطه آن فرد قادر به دیدن، شنیدن، استشمام، چشیدن و لمس چیزهایی می گردد که به طور عادی قابل درک نیستند. حس برتر نوعی دیدن است که طی آن شما تصویری را بدون استفاده از قدرت عادی بینایی در ذهن خود درک می کنید. این تصویری تخیلی نیست. گاهی این قابلیت به روشنبینی نسبت داده می شود. حس برتر جهان فعال حوزه‌های انرژی سیال حیات را آشکار می سازد. همراهان گرامی، اگر تا اینجای کتاب لذت بردید و حس می کنید که براتون مفید بوده، لطفاً با لایک کردن این ویدیو من رو از انرژی مثبت و حمایت ارزشمندتون بی‌نصیب نذارید. این انرژی شما به من انگیزه میده که با شور و شوق بیشتری سراغ کتاب‌های بعدی برم و براتون اجرا کنم. منتظر حس خوبتون هستم. حس برتر جهان فعال حوزه‌های انرژی سیال حیات را آشکار می‌سازد. حوزه‌هایی که در یکدیگر تأثیر گذارده در اطراف و درون همه چیز وجود دارند. در طی سالیان عمرم اکثر اوقات با دریای زنده هستی که همه در آن غوطه‌وریم سرخوش بودم. در خلال این اوقات خوش دریافتم که این انرژی از ما حمایت می کند. ما را تغذیه نموده به ما هستی می بخشد. به واسطه آن یکدیگر را حس می کنیم. ما از آن و آن از ماست. بیماران و دانشجویان من میپرسند که من از چه هنگام برای نخستین بار میدان انرژی اطراف انسانها را به چشم دیدم. اولین بار چه وقت متوجه شدم که این قابلیت میتواند به ابزاری سودمند مبدل گردد و قابلیت ادراک هر چیز ورای محدودیت طبیعی حواس بشری چه احساسی دارد. آیا من صاحب استعداد خاصی هستم یا این توانایی قابل آموختن و یادگیری است؟ اگر چنین است، آنان برای گسترش حواس خود باید چه کاری انجام دهند و این کار در زندگی آنان به چه قیمتی تمام می شود؟ برای پاسخ به این پرسش ها باید از ابتدا شروع کنم. کودکی من دوران معمولی و ساده ای بود. من در مزرعه‌ای در ویسکانسین بزرگ شدم و از آنجایی که همبازی‌های زیادی نداشتم، اوقات بسیاری را به تنهایی می‌گذراندم. ساعتها در جنگل با خود خلوت می‌کردم، در حالی که کاملاً بی حرکت و در انتظار حیوانات کوچک بودم تا به سویم بیایند. در واقع وحدت و هماهنگی کامل با محیط را تمرین می‌کردم. مدت زیادی نگذشته بود که به ادراک مفهوم و اهمیت آن اوقات سکوت و انتظار نائل شدم. در آن لحظات خلوت در جنگل به وضعیتی گسترده در آگاهی وارد می شدم که طی آن قادر بودم هر چیزی را ورای محدوده تجربیات بشری درک کنم. به یاد دارم که قادر بودم موقعیت هر جانداری را بدون نگاه کردن به اطرافم تشخیص دهم. می توانستم جای آنها را حس کنم. وقتی راهپیمایی با چشم بسته را در جنگل تمرین می کردم، مدتی قبل از اینکه دستم به درختی برخورد کند آن را احساس می کردم. دریافتم که درختان از آنچه می نمایند بزرگترند. درختان در اطراف خود میدانهایی از انرژی دارند و من میدانها را حس می کردم. بعدها دیدن میدان انرژی درختان و حیوانات کوچک را آموختم. کشف کردم که هر چیزی پیرامون خود دارای حوزه انرژی است.
و این حوزه تا حدودی به نور شمع شباهت دارد. به علاوه دریافتم همه چیز من جمله خود من در دریایی از انرژی زندگی می کردیم. این از نظر من کشفی هیجان انگیز بود، اما آن را به سان تجربه‌ای صرف می نگریستم و از نظر من به اندازه‌ای طبیعی بود که بلوط خوردن سنجابی روی شاخه درخت. هرگز این تجربیات را به صورت یک تئوری در مورد چگونگی جهان به فرمول در نیاوردم، بلکه تمام آن را همچون اصلی کاملا طبیعی پذیرفتم و گمان کردم همه آن را می دانند. بنابراین آن را به فراموشی سپردم. وقتی به سنین نوجوانی رسیدم، رفتن به جنگل را متوقف کردم. اینک به طرز کار هر چیز و ماهیت اشیا علاقه‌مند شده بودم. برای درک چگونگی جهان و یافتن نظم موجود در آن هر چیزی را مورد پرسش قرار می‌دادم. به کالج رفتم و در رشته فیزیک جوی فوق لیسانس گرفتم. سپس در بخش تحقیقات ناسا به مدت چند سال کار کردم. بعدها تحت تعلیم قرار گرفتم و مشاوره شدم. چند سالی از کارم در سمت مشاور می‌گذشت که رنگ‌هایی را در دور سر افراد تشخیص دادم و این مرا به یاد تجربیات کودکیم در جنگل انداخت. آنگاه بود که دریافتم آن تجربیات مقدمه حس برتر یا روشنبینی بودند. تجربیات لذت بخش و اسرارآمیز دوران کودکی در نهایت مرا به سوی تشخیص و شفای بیماری‌های صعب العلاج هدایت کرد. وقتی به گذشته می‌اندیشیدم، الگویی در توسعه قابلیت‌هایم می‌بینم که از هنگام تولد آغاز شد. گویی زندگی من به وسیله دستی نامرئی که گام به گام در هر تجربه مرا هدایت می‌کرد، جهت یافت. این روند شباهت زیادی به مدرسه رفتن دارد. مدرسه‌ای که ما آن را زندگی می‌نامیم. تجربه جنگل به گسترش محدوده حواس من کمک نمود. آموزش‌های دانشگاهی در پرورش منطق ذهنی من تأثیرگذار بودند. آموزش‌های مشاوره‌ای پس از دوران دانشگاه چشم و دل مرا به روی بشریت گشودند و نهایتاً آموزش‌های معنوی که بعداً در مورد آن خواهم گفت، تجربیات غیر معمول را در چشمم معتبر ساختند تا جایی که آنها را به عنوان واقعیت پذیرفتم. سپس برای ادراک این تجربیات قالب‌هایی را طراحی کردم. به تدریج حس برتر و حوزه انرژی انسان اجزای مکمل زندگی من گشتند. قطعاً معتقدم که اینها می توانند بخشی از زندگی هر فردی باشند. برای توسعه حس برتر لازم است که فرد به وضعیت گسترده آگاهی قدم گذارد. برای این کار روش‌های بسیاری وجود دارد. مدیتیشن یکی از طرقی است که به سرعت در حال گسترش است. مدیتیشن را می توان به صورت مختلف انجام داد. یافتن طریقی که با روحیه شما سازگاری دارد بسیار مهم است. در فصل‌های بعدی چند نوع مدیتیشن را پیشنهاد خواهم کرد که می توانید یکی از آنها را انتخاب کنید. همچنین دریافتم که می توان این کار را با دویدن، راهپیمایی، ماهیگیری، نشستن روی ماسه‌های ساحل و تماشای امواج یا نشستن در جنگل آنگونه که من در کودکی انجام می دادم انجام داد. روش معمول شما چیست؟ می توانید آن را مدیتیشن یا خیال پردازی بخوانید. مهمترین کار در این است که به خود گوش بسپارید. ذهن پر سر صدای خود را خاموش کنید. ذهنی که دائما در حال صحبت کردن است. چگونه می بایست در فلان بحث پیروز می شدید؟ چه کار باید می کردید؟ مشکلتان چیست؟ وقتی که این وراجی همیشگی خاموش شود، جهان تازه‌ای از واقعیات هماهنگ با یکدیگر به رویتان گشوده می گردد. همان واقعه‌ای که در جنگل برای من رخ داد.
در عین حال این میان فردیت شما نه تنها گم نمی شود بلکه تقویت می گردد. تجربه آگاهی بست یافته را می توان با اصطلاح یکی شدن با محیط وصف کرد. به عنوان مثال دوباره شمع و شعله آن را در نظر بگیرید. ما معمولاً خود را به عنوان جسمی موم و فتیله صاحب آگاهی شعله می شناسیم. وقتی به حوزه آگاهی گسترده وارد می شویم علاوه بر اینها خود را به عنوان نور شعله نیز می شناسیم. نور از کجا شروع می شود و شعله در کجا تمام می گردد؟ ظاهراً بین این دو مرزی وجود دارد، اما وقتی به دقت نگاه می کنید این مرز کجاست؟ شعله کاملا در نور ادغام شده است. آیا نور اتاق که منبع دیگری به جز شمع دارد، این منبع همان دریای انرژی است، در شعله ادغام می شود؟ پاسخ مثبت است. نور اتاق از کجا شروع و نور شمع در کجا تمام می گردد؟ از دیدگاه علم فیزیک نور شمع مرزی ندارد بلکه تا ابدیت گسترده است. پس نهایت ما در کجاست؟ بر اساس تجربه حس برتر که منتج از آگاهی گسترش یافته است مرزی وجود ندارد. هرچه آگاهیم را گسترش می دهم حس برترم گسترش می یابد و به همان نسبت قادر به درک واقعیتی می گردم که قبلا هم وجود داشت اما از محدوده ادراک من خارج بوده است، در حالی که حس برترم انبساط می یابد. واقعیات بیشتری در منظرم قرار می گیرند. در ابتدا صرفاً قادر به دیدن حوزه‌های پستر انرژی در اطراف اشیا بودم که در حدود 2 سانتیمتر بالاتر از پوست بدن قرار دارد. وقتی کار آزموده تر شدم دیدم که حوزه مذکور بسی فراتر از محدوده قبلی گسترده است، ولی مشخصاً از جنسی لطیفتر با نوری رقیقتر. هرگاه گمان می کردم مرزی را یافتم چندی بعد ورای آن را نیز تشخیص می دادم. مرز کجاست؟ در نتیجه بهتر است بگویم تنها چیزی که وجود دارد لایه‌های مختلف است. لایه‌های مختلف شعله و پس از آن لایه‌های نور شمع و پس از آن نور اتاق. تشخیص هر لایه از قبلی دشوارتر است. تشخیص هر لایه بیرونی مستلزم آگاهی وسیع‌تر و حس برتر هماهنگ‌تری است. با گسترش آگاهی نور ضعیف قبلی روشن‌تر و واضح‌تر می‌گردد، در حالی که در طی سالها به تدریج حس برتر خود را توصیه می‌دادم شروع به گردآوری مشاهداتم نمودم. بیشتر این مشاهدات در طی 15 سالی که سمت مشاور داشتم رخ دادند. از آنجا که رشته اصلی من فیزیک بود، وقتی شروع به رؤیت پدیده انرژی در افراد نمودم تا حدودی دچار شک و تردید شدم. اما وقتی علیرغم بستن چشمانم یا برگرداندن رویم به سوی دیگر باز همین پدیده حضور داشت، تصمیم گرفتم آن را دقیق‌تر بررسی کنم و این گونه سفر شخصی من آغاز شد و مرا به عوالمی برد که قبلا از وجودشان مطلع نبودم. این امر به طور کلی بینش مرا نسبت به واقعیت، مردم، کیهان و رابطه من با آن تغییر داد. دریافتم که حوزه انرژی با تندرستی انسان ارتباطی تنگاتنگ دارد. یعنی اگر فردی بیمار باشد، جریان مغشوشی از انرژی یا توده‌ای راکد به رنگ تیره در حال نمودار می گردد. بالعکس انسان سالم دارای رنگ‌های درخشانی است که به راحتی در حوزه‌ای متعادل جاری هستند. نوع این رنگ‌ها و قالب‌ها در بیماری‌ها منحصر به فرد است. حس برتر برای مشاوره پزشکی و روانکاوی فوق‌العاده ارزشمند است. با استفاده از حس برتر من در تشخیص مشکلات جسمی و روانی و یافتن راه حل این مشکلات مهارت یافتم. به وسیله حس برتر مکانیزم بیماری‌های سایکوسومات درست در برابر دیدگانتان قرار می‌گیرد.
حس برتر روشن می کند که چگونه بیشتر بیماری هایی در حوزه انرژی آغاز می شوند و با گذشت زمان و از طریق عاداتی که به جسم راه می یابند به بیماری خطرناکی مبدل می گردد. بسیاری از اوقات سرچشمه یا علت اولیه این روند با ضربه روانی یا فیزیکی در ارتباط است و یا ترکیبی است از هر دوی اینها. از آنجا که حس برتر روشن کننده ریشه بیماری هاست، روش معکوس کردن روند بیماری را نیز مشخص می سازد. با یادگیری روش مشاهده حاله آموختم که چگونه مانند هر چیزی که به چشم می آید به طور آگاهانه بر روی آن تأثیر بگذارم. می توانستم برای تأثیرگذاری بر حاله بیمار حاله خود را تحت کنترل درآورم. به زودی آموختم که برای برقراری مجدد سلامتی بازگرداندن تعادل به حاله ضروری است. به علاوه در این هنگام از منبع غیبی اطلاعاتی را در مورد علت اولیه بیماری ارباب رجوعم دریافت می کردم. به نظر می رسید این اطلاعات از منبع هوشمندی مافوق خود و یا آنچه که غالباً به عنوان خود تصور می کردم سرچشمه می گیرد. دریافت اطلاعات به این طریق را عموماً با نام مجراگری می شناسیم. اطلاعات هدایت شده در این مجرا به صورت کلمات، مفاهیم یا تصاویر نمادین جاری می شدند و هنگام تعادل بخشیدن به حاله بیمار به ذهنم راه می یافتند. وقتی در حال انجام دادن این کار بودم، همیشه در وضعیت هوشیار آگاهی قرار داشتم و به تدریج در دریافت اطلاعات به موازات استفاده از حس برتر مهارت یافتم. هر آنچه را که به صورت تصویری نمادین در ذهن مفهوم یا پیام مستقیم شفاهی دریافت می کردم، با آنچه که در حال می دیدم ارتباط می دادم. مثلا در یک مورد مستقیما این پیام را شنیدم: این زن سرطان دارد، و در عین حال لکه سیاه از نظر اندازه، شکل و موقعیت با عکسی که بعداً از محل غده گرفته شد مطابقت داشت. این تلفیق دریافت اطلاعات با حس برتر بسیار مؤثر واقع شد و در هر مورد که شرایط بیمار را توصیف می کنم تشخیصم دقت بسیار زیادی را دارست. در عین حال اطلاعاتی را در مورد اینکه خود بیمار در خلال روند معالجه چه اعمالی را باید انجام دهد دریافت می کنم. معمولاً به دنبال این روند یک رشته جلسات درمانی برقرار می گردد که بسته به شدت بیماری چندین هفته یا ماه طول می کشد. برنامه معالجه شامل بازگرداندن تعادل به حوزه انرژی، تغییر عادات و مقابله با علت شوک اولیه است. برخورد ریشه‌ای با بیمار ضروری است. باید از خود بپرسیم این بیماری برای من چه مفهومی دارد؟ از این بیماری چه درسی میتوان آموخت؟ بیماری را میتوان به سادگی همانند پیامی از جانب بدن فرض کرد که میگوید دقت کن، اشکالی وجود دارد. تو به تمامیت خویشتن خویش گوش نمی سپاری. تو مطلبی را که اهمیت بسیاری دارد نادیده می گیری. آن چیست؟ سرچشمه بیماری را باید بدین طریق جست، چه در سطح روانی یا عاطفی، چه در سطح ادراکی یا به طور تصادفی، که در این صورت خودآگاهانه نیست. بازگشت سلامتی به جای خوردن قرص‌های تجویزی پزشک بیشتر مستلزم تلاش شخصی و تحول فردی است. بدون تحول فردی دفعتاً مشکل دیگری را خلق می‌کنید که شما را به سوی منشأ بیماری باز می‌گرداند. به عقیده من کلید شفای بیماری یافتن منشأ آن است. معمولاً مقابله با بیماری مستلزم تحول در زندگی است که این تحول نهایتاً به ارتباط بیشتر فرد با هسته وجودیش منجر می‌گردد. این ارتباط ما را به عمق وجودمان هدایت می‌نماید که گاهی خویشتن برتر یا بارقه الوهیت درون خوانده می‌شود. فصل دوم: روش استفاده
از این کتاب. اساساً کتاب حاضر برای افرادی نگاشته شده که به مبحث خودشناسی و مکاشفه فردی و شیوه های نوین درمانی علاقه‌مندند. این روش هنر درمان به طریق دست کشیدن است، روشی که همکنون به سرعت در این کشور گسترش می‌یابد. این کتاب به بررسی عمیق حاله انسان و ارتباط آن با روند درمان روان و جسم می‌پردازد و دیدگاهی قابل درک در مورد سلامتی و رشد پیش رویمان قرار می‌دهد. مطالب این کتاب برای بهداشتگران حرفه‌ای، پزشکان، روحانیون و تمام کسانی تدوین شده است که خود را طالب سلامت فیزیکی، روانی و روحی می‌یابند. چنانچه به آموختن خوددرمانی علاقه‌مندید، این کتاب در حکم دعوتنامه است، زیرا همانطور که گفته شد خوددرمانی یعنی تحول نفس. هر بیماری اعم از روانی یا جسمی آغاز سفری برای کاوش و اکتشاف خویشتن محسوب می‌گردد. این سفر زندگیتان را به طور کامل متحول و دگرگون می‌سازد. این کتاب راهنمای چنین سفری است، چه در خوددرمانی و چه در درمان دیگران. برای پزشکان حرفه‌ای در هر رشته‌ای کتاب حاضر حکم مرجعی را دارد که در طول سالیان متمادی قابل استفاده می باشد. دانشجویان می توانند در کلاس یا تحت نظر پزشکی با تجربه به مطالعه این کتاب بپردازند. در پایان هر فصل پرسش‌هایی مطرح شده‌اند. به دانشجویان پیشنهاد می‌کنم بدون نگاه کردن مجدد به متن به آنها پاسخ دهند. این مستلزم مطالعه متن و انجام تمرینات آن است. این تمرینات نه تنها به شفاگری و تکنیک‌های حاله‌بینی مربوط می‌شوند، بلکه در عین حال بر موضوع خوددرمانی و خویش‌انضباطی نیز متمرکز می‌باشند. تمرینات یاد شده جهت تعادل بخشیدن به زندگی و خاموش کردن ذهن مناسب هستند. این امر برای نیل به حس برتر ضروری است. قابل ذکر است که این کتاب در حیطه آموزش‌های درمانی جایگزینی برای کلاس‌ها نیست، بلکه باید همراه با کلاس یا در جهت آمادگی برای کلاس مورد استفاده قرار گیرد. جهت کسب تبحر در مشاهده حاله و یادگیری طرز کار آن ضرورت تلاش را دست کم نگیرید. شما محتاج تجربه مستقیم دست کشیدن و شناخت این تجربیات به واسطه یک آموزگار شفاگر حاذق هستید. درک حوزه انرژی انسان نه تنها مستلزم مطالعه و تمرین است، بلکه رشد فردی را می‌طلبد. این درک محتاج تحولاتی در درون است و حساسیت شما را چنان بالا می‌برد که قادر خواهید بود بین اصوات درونی و اطلاعات ظریفی که تنها می‌توانند در صورت خاموش شدن ذهن دریافت شوند تفاوت قائل شوید. از سوی دیگر اگر تا به حال قدرت درک چیزهای ورای محدوده حسی معمولی را داشتید، کتاب حاضر می‌تواند ماهیت آن تجربیات را برایتان روشن سازد. اگرچه تجربه هر شخص منحصر به فرد است، ولی تجربیات عمومی مشترکی وجود دارند که طی روند گسترش دامنه حواس یا آنگونه که اغلب نامیده می شود گشودن ماجرا توسط افراد دریافت می شوند.
حصول این شناخت شما را در استمرار حرکت و پویایی به سوی هدف یاری می کند. نه، قرار نیست دیوانه شوید. اشخاص دیگری هم هستند که از ناکجا صداهایی می شنوند و نورهایی می بینند که در ظاهر وجود ندارد. تمام اینها جزئی از تحولات بسیار جالب توجهی هستند که احتمالاً به صورت غیر معمول اما کاملا طبیعی در زندگی شما حادث می گردند. شواهد بسیاری در دست است که تعداد قابل ملاحظه‌ای از افراد بشر امروزه در حال توسعه محدوده حواس پنجگانه خویش و حرکت به سوی درجات برتر می باشند. بیشتر مردم بدون اینکه ضرورتاً آگاه باشند صاحب حس برتر هستند و اکثر افراد قادرند با سرسپردگی و مطالعه وافر این قدرت را بسی بیش از آنچه که هست پرورش دهند. امکان دارد که در حال حاضر تحولی در آگاهی بشر در حال تکوین باشد. شاید به دلیل همین تحول بیشتر مردم در حال توسعه قدرتی نوین در حواس خود هستند که به واسطه آن اطلاعات دریافتی با ارتعاشی متفاوت و احتمالاً برتر دریافت می شوند. من این کار را انجام دادم. شما هم می توانید. این رشد در درون من به تدریج و طی روندی منظم رخ داد و مرا به عواملی تازه هدایت کرده تعبیرات فردی مرا از واقعیت کاملا دگرگون ساخت. من معتقدم که این جریان توسعه حس برتر گامی تکاملی و طبیعی برای نوع بشر است، گامی که ما را در نردبان تکامل به پله بعدی میرساند، جایگاهی که در آن ناچاریم به دلیل قابلیت‌های نویافته خود با دیگران عمیقاً صادق باشیم. در چنین موقعیتی عواطف و تعبیرات فردی ما همچون گذشته از دید دیگران مخفی نمی‌مانند. در حال حاضر نیز این کفیات به طور خودکار از طریق حاله ما به دیگران القا می‌گردند. وقتی که همه ادراک این اطلاعات را بیاموزند، ما یکدیگر را خیلی بهتر از همکنون درک خواهیم کرد. برای مثال، وقتی کسی عصبانی می شود، شما بلافاصله متوجه خواهید شد. بسیار ساده است. با استفاده از حس برتر خواهید توانست غباری قرمز رنگ را در اطراف فرد خشمگین تشخیص دهید. برای آگاهی از احوال چنین فردی در معیاری عمیق‌تر می توانید بر روی علت خشم متمرکز شوید. نه تنها به علت کنونی خشم، بلکه به کیفیت ارتباط این خشم با تجربیات کودکی و رابطه او با والدین خود. زیرا غبار قرمز رنگ سیال ضخیم خاکستری رنگی تشکیل می گردد که القا کننده غمی بزرگ است. با تمرکز بر جوهره ماده خاکستری حتی ممکن است صحنه‌ای را که در کودکی موجب این رنج ریشه‌دار عمیق گشته ملاحظه نمایید. در عین حال می‌بینید که این خشم در صدمه زدن به این جسم مؤثر است. ملاحظه می‌کنید که فرد در مواقع مشخصی از روی عادت عکس‌العمل خشم را بروز می‌دهد، مانند هنگامی که عکس‌العملی عاطفی همچون گریستن برای یافتن راه حل مشکلات مفیدتر از سایر روش هاست. با استفاده از حس برتر می توانید کلماتی را بیابید که فرد مذکور را آرام کند، او را با واقعیات عمیق تری مرتبط نموده در یافتن راه حل به او کمک کند. اما در شرایط دیگر تخلیه خشم دقیقاً همان چیزی است که برای بهبود وضعیت مورد نیاز است. وقتی که یک بار چنین چیزی را تجربه نمودیم، دیگر هیچ چیز
همچون گذشته نخواهد بود. زندگی ما در جهتی جریان می‌یابد که هرگز انتظار نداشتیم. رابطه بین علت و معلول را درک می‌کنیم. می‌بینیم که افکارمان بر حوزه انرژی و آن نیز به نوبه خود بر جسم و سلامتی ما تأثیر می‌گذارد. سپس در می‌یابیم که قادریم زندگی و سلامتی خود را در جهت مطلوب هدایت کنیم. به واسطه حوزه انرژی درک می‌کنیم که تجربه ما از واقعیت مخلوق خودمان است. حال واسطه است که خلقت از طریق آن محقق می‌گردد. بنابراین می‌تواند در درک چگونگی دخالت ما در خلق واقعیت و اینکه در صورت تمایل چگونه این واقعیت را تغییر دهیم در حکم کلید باشد. حال واسطه دستیابی به درونی ترین موجودیت خیش و پلی به سوی حیات درونی فردی و بارقه الهی درون ما است. این بخشی از کتاب حال درمانی با دستان شفابخش بود. امیدوارم که از شنیدن این قسمت لذت برده باشید. اگر این فایل براتون مفید بود لطفاً لایک کنید و اون رو با دیگران به اشتراک بگذارید و انرژی مثبت رو گسترش بدید. تا قسمت بعدی، بدرود.